یک عادت مجموعه ای از افکار، رفتارها و احساسات است که به صورت خودکار و ناخودآگاه انجام می شود و اینکه چرا آنها به صورت ناخودآگاه انجام می شوند به دلیل تکرار آنها بوده. همانطور که می دانید یک عادت زمانی ایجاد می شود که شما چیزی را آنقدر انجام داده اید که بدن شما اکنون بهتر از ذهنتان می داند که آن را چگونه انجام دهد. حال اگر توجه کنیم می بینیم که بسیاری از مردم صبح همین که از خواب بیدار می شوند فوراً به مشکلاتشان فکر می کنند. این مشکلات مانند فیلم هایی در حال پخش یا آلارم های مغزی هستند و هر یک از این یادآوری ها با فرد یا چیزی در زمان و یا مکانهای خاصی که مطلقاً در گذشته روی داده مرتبط است. وقتی که مغز به عنوان یک دستگاه ضبط و پخش گذشته ها عمل می کند، انسان در گذشته زندگی می کند و در گذشته نیز فکر می کند. حال زمانی که شما روزتان را آغاز می کنید، هر یک از این یادآوری ها احساسی دارد. این احساسات نیز نتیجه نهایی تجارب گذشته شما هستند، ولی با هجوم این افکار و احساسات که به گذشته تعلق دارند، حال شما ناگهان تغییر می کند و همان احساس ناراحتی و اندوه و دردمندی با به خاطر آوردن این مشکلات در شما باز تولید می شود. شیوه فکر کردن و احساسات شما وضعیت وجودی شما را ایجاد می کند. وقتی که همه وضعیت وجودی یک فرد در آغاز روز او در گذشته قرار دارد، به معنای این است که آن گذشته آشنا در نهایت زمانی آینده قابل پیشبینی او خواهد شد. اگر شما این را میپذیرید که سرنوشت شما با انرژی افکار شما مرتبط است و اگر بپذیرید که زمانی که احساس بدی دارید نمیتوانید افکاری بهتر از احساس خود داشته باشید، پس بپذیرید که احساسات شما شیوه فکر کردن شما را کنترل می‌کنند. به طور خلاصه شما به خاطر احساسات خود در گذشته فکر می‌کنید و بنابراین اغلب همچنان همان زندگی را برای خود ایجاد می‌کنید. بنابراین به سراغ تلفن همراهمان می‌رویم. پیام‌های خود را می‌خوانیم. ایمیل‌ها را چک می‌کنیم. عکس پای خود را می‌گیریم و در فیسبوک یا اینستاگرام منتشر می‌کنیم. اخبار را می‌بینیم و به شکلی عجیب خود را با همه این چیزهایی که در زندگی خود می‌شناسیم مرتبط و در خانه خود می‌دانیم. و پس از آن هم روتین‌هایی مانند از همان سمت تخت برخاستن، فنجان قهوه یا چای خود را برداشتن، لباس پوشیدن و رفتن به محل کار، از همان مسیر همیشگی که همان کار و همان انسانها را می‌بینیم و کلاً یک روال و یک برنامه تکراری. و آنچه که خود نمی‌دانیم این است که اراده آزاد خود را با یک برنامه از دست دادیم و به مرور زمان و بر اثر تکرار این چرخه این به یک برنامه ناخودآگاه تبدیل می شود و می توان گفت به طور نرمال زمانی که تو 55 ساله می شوی مجموعه‌ای مرتب شده از رفتارها، واکنش‌های احساسی، عادات ناخودآگاه، نگرش‌های تغییر ناپذیر و باورها و برداشت‌های شخصی هستی که مانند یک برنامه کامپیوتری عمل می کنند. با این وصف فردی با تمرکز و ذهنی آگاه می تواند بگوید که من می خواهم سالم باشم، من می خواهم خوشبخت باشم، من می خواهم آزاد باشم، اما بدن او بر روی یک برنامه کاملا متفاوت کار می کند. پس چگونه می توان این تغییرات را آغاز کرد؟ برای پاسخ به این سوال باید فراتر از ذهن تحلیلی خود بروید، زیرا آنچه که ذهن آگاه را از ذهن ناخودآگاه جدا می کند ذهن تحلیلی است و در اینجاست که مراقبه وارد عمل می شود. به این طریق انسان می تواند یاد بگیرد و تمرین کند که چگونه امواج مغزی خود را کاهش دهد.
که اگر این کار را به درستی انجام دهید به سیستم عامل ذهن خود وارد می شوید و می توانید با آن شروع به ایجاد برخی از تغییرات واقعاً مهم کنید. ولی برای چنین شروعی بیشتر مردم منتظر یک بحران، یک صدمه، یک بیماری و یا یک تشخیص هستند. آنها منتظر از دست دادن و یا تراژدی هستند تا تصمیم به تغییر بگیرند. اما من میگویم چرا منتظر باشیم؟ همان گونه که انسان میتواند در حالتی از درد و رنج یاد بگیرد و تغییر کند، در زمان خوشحالی نیز که قدرت بیشتری دارد مسلماً میتواند تغییر را ایجاد کند. حالا هرچه واکنش احساسی که شما به یک رویداد در زندگی خود میدهید قوی تر باشد، ضریب احساسی شما نیز بالاتر است و این تمرکز ذهن را بر آن بیشتر می کند که خود می تواند منجر به ایجاد خاطراتی بلند مدت شود که حافظه طولانی مدت شما را شکل می دهند. یعنی حافظه دراز مدت شما مجموعه‌ای است از احساسات بسیار قوی از گذشته و آنچه بعد روی می دهد این است که انسان‌ها در مواجهه با هر تجربه احساسی مغز و بدنشان به طور خودکار وارد وضعیتی عصبی و شیمیایی می‌شوند. وضعیتی که از پشت عینک رویدادها و تجربه‌های گذشته ایجاد می‌شود. و اگر شما واکنشی احساسی نسبت به فرد یا چیزی داشته باشید، فکر می‌کنید که قادر به کنترل واکنش احساسی خود نیستید. همه این فرآیندها به صورت ناخودآگاه روی می‌دهند و اگر شما این احساسات را به عنوان حس حقیقی خود بپذیرید، حال اگر شما به این واکنش‌های عاطفی خود اجازه دهید که برای مدت چند ساعت و یا بیشتر بر شما مسلط باشند، بر مزاج کلی شما تاثیر می‌گذارد. فرض کنید که از دوستی میپرسم هی چه خبر؟ و اون میگوید من حال بدی دارم. میپرسم چرا حال بدی داری؟ میگوید 5 روز پیش اتفاقی برای من افتاد و به همین خاطر حال احساسی من خوب نیست. حال اگر شما یک واکنش احساسی را به مدت هفته‌ها و یا ماه‌ها به همان قدرت ادامه دهید، این خلق و خوی شما تلقی می شود. دیگران با خود می گویند چرا او اینقدر تلخ است؟ نمیدانم. بیایید از او بپرسیم. شما چرا اینقدر تلخ هستید؟ و او می گوید خب ماه‌ها پیش برایم اتفاقی افتاد. و اگر شما همین واکنش احساسی را به مدت سالها ادامه دهید، در چنین حالتی این به عنوان یک ویژگی شخصیتی شما معرفی می شود. پس کار از همین جا شروع می شود. اینکه یاد بگیریم که چگونه زمان واکنش‌های احساسی خود را کوتاه‌تر کنیم. وقتی که انسان‌ها رویدادی را تجربه می‌کنند، چه می‌کنند؟ آنها بارها و بارها آن را به خاطر می‌آورند و در ذهن خود تکرار می‌کنند. زیرا این احساس نشأت گرفته از هورمون‌های استرس است که به آنها می‌گوید به آنچه اتفاق افتاده توجه کنید برای اینکه در صورت تکرار این رویداد برای آن آماده باشید. و این ثابت شده که بیشتر افراد 70% زندگی خود را در حالتی از بقا و استرس سپری می‌کنند. حالتی که نقطه مقابل حالت آفرینش و دریافت آرزوهاست. آنها همواره بر اساس تجربه‌های گذشته بدترین سناریوها را برای خود پیش بینی می‌کنند. آنها همواره به خاطر تجربه‌هایی که در گذشته داشته‌اند بدترین سناریوها را برای خود پیش بینی می‌کنند و به صورت واقعی از بین گزینه‌های بیشمار موجود در میدان کوانتوم بدترین نتیجه را انتخاب می‌کنند و سپس احساس ترس را به خود می‌پذیرند. آنها بدن خود را تمرین ترس می‌دهند و اگر این کار را به اندازه کافی انجام دهند، بدن آنها به حمله وحشت و یا پانیک دچار خواهد شد، حتی بدون اینکه آنها بتوانند آن را آگاهانه پیش بینی کنند، زیرا که این در آنها کاملا ناخودآگاه برنامه ریزی شده است. حال اگر از کسی بپرسید
که چرا او این فوبی و یا حمله وحشت را دارد، او ممکن است به شما بگوید من به دلیل اتفاقی که 20 یا 15 سال پیش رخ داده این حالت را دارم. و این در علم بیولوژیک به این معناست که از زمان آن رویداد تا کنون او قادر به تغییر این وضعیت نبوده. احساساتی که از آن تجربه در او ایجاد شده‌اند برای بدن و مغز او نوعی انرژی فراهم می آورد، به طوری که فرد به این هیجان هر چند تلخ معتاد می شود و مشکلات و شرایط زندگی خود را بهانه و دلیلی قرار می دهد تا محدودیت‌های خود را تایید کند، تا حداقل بتواند چیزی را احساس کند. و وقتی که زمان تغییر فرا می رسد، او در می یابد که چرا این گونه بوده و چگونه هر بار که او آن رویداد را بیاد می آورد همان مواد شیمیایی را در مغز و بدن خود تولید می کند، به گونه‌ای که انگار آن رویداد همکنون رخ داده است، که این هم باعث فعال سازی و اتصال مجدد همان مدارها می شود و همان امضای احساسی را به این بدن بینوا ارسال می کند. آنچه مهم است این است که بدن شما ذهن ناخودآگاه است. او تفاوت بین تجربه‌ای حقیقی که احساساتی را ایجاد می کند و احساسی که تنها به وسیله افکار شما ایجاد می شود نمی فهمد و بدین ترتیب بدن تو باور دارد که 24 ساعت شبانه روز و 7 روز هفته و 365 روز سال در همان تجربه گذشته زندگی می کند و زمانی که این احساسات افکار خاصی را تولید می کنند، کاری که می کنند این است که این اندیشه ها همان احساسات را ایجاد می کنند و آن احساسات نیز همین اندیشه ها را تحت تاثیر خود قرار می دهند و تمام وضعیت وجودی این شخص به طور دائم در گذشته می ماند. سخت‌ترین بخش تغییر این است که تصمیمی متفاوت از آنچه که روز قبل گرفته اید بگیرید و در همان لحظه‌ای که تصمیم به انتخابی جدید میگیرید باید بدانید و آماده باشید که این تصمیم احساس ناخوشایندی را به شما القا خواهد کرد. مشکل بزرگتر این است که وقتی که یک برنامه یا تجربه طولانی مدت در ذهن ما تکرار می شود، تبدیل به یک اندیشه و برنامه ذهنی قوی و محکم می شود و این بار احساسات شما آن را دنبال می کنند. حال اگر اندیشه تکراری شما ترسناک باشد، شما احساس ترس خواهید کرد، چون در همان لحظه‌ای که احساس ترس می کنید، مغز شما بدنتان را بررسی می کند که آیا واقعاً ترسیده اید یا نه. سپس اندیشه های دیگری که با این احساس مطابقت دارند وارد ذهن شما می شوند و تکرار مداوم این چرخه باعث می شود که بدن به ذهن تبدیل شود. حال وقتی که زمان تغییر فرا می رسد، با بدنی که به ذهن تبدیل شده، شخص وارد جریان تغییر خود می شود و تصمیمات دیگری می گیرد، ولی ناگهان احساس متفاوت را در می آورد. بدن در این موقعیت به او می گوید تو این کار را 35 سال اینطور انجام داده ای. واقعاً می خواهی حالا توقف کنی؟ آیا می خواهی دیگر احساس رنج و گناه و شرم نکنی؟ می توانی دیگر شکایت نکنی؟ دیگران را سرزنش نکنی؟ بهانه‌ای پیدا نکنی یا احساس قربانی بودن و حس ترحم به خود نداشته باشی؟ بدن خود را در برابر وضعیتی ناشناخته می بیند، بنابراین می خواهد به همان محیط آشنای پیشین بازگردد و اینجاست که بدن شروع به تاثیرگذاری بر ذهن می کند و می گوید فردا شروع کن. تو خیلی شبیه مادرت هستی. تو هرگز تغییر نمی کنی. این کارها نتیجه نمی دهد. این اصلاً احساس خوبی ندارد. حال اگر این اندیشه های خود را به عنوان یک واقعیت بپذیرید، همان اندیشه به همان تصمیم منجر می شود که آن هم همان رفتار را ایجاد می کند و همان تجربه و همان احساس باز تولید می شود. برای وارد شدن به این مفهوم که بدن فرمانروای ذهن می شود یا ذهن فرمانروای بدن، وقتی که شما درباره بدترین حالت و سناریو فکر می کنید
و آن را در ذهن خود ترسیم می کنید، بدن شما تفاوتی بین آنچه در واقعیت یا در دنیای درون شما رخ می دهد نمی داند و اینجاست که افکار شما احساسات را ایجاد می کند. بیشتر افراد تقریباً همیشه وضعیت‌های احساسی خود را تایید می کنند و زمانی هم که وقت رها کردن آن احساسات می رسد، می گویند که واقعاً می خواهند که این کار را انجام دهند. اما در واقع بدن قوی تر از ذهن است، زیرا به این شکل برنامه ریزی شده. درست مانند این است که خدمتکار به رئیس تبدیل شده باشد و شخص هنگامی که به ناشناخته وارد می شود ترجیح می دهد که به جای آن رنج و درد را تجربه کند، برای اینکه آن برایش ناشناس نیست. برای بیشتر مردم ورود به ناشناخته ها ترسناک است، زیرا ناامن می نماید. مردم به من می گویند من که نمی توانم آینده ام را پیش بینی کنم. من حس می کنم که در ناشناخته ها پا می گذارم و من هم همیشه می گویم بهترین راه برای پیش بینی آینده خلق کردن آن است. آن هم نه از چیزهای شناخته شده، بلکه از درون ناشناخته ها. چه افکاری را می خواهید در مغزتان فعال کنید؟ چه احساساتی را می خواهید و چه رفتارهایی را می خواهید تا در خود نهادینه کنید؟ انجام تمرین ذهنی به گونه‌ای که چشمان خود را ببندید و آن رفتار را در ذهن خود آنگونه که می خواهید انجام دهید و یا واکنشی یا پاسخی را همان گونه که می خواهید در ذهن خود تصور کنید، شما را برای آنچه می خواهید آماده می کند. حقیقت این است که زمانی که در حضور و تمرکز هستید، مغز شما تفاوتی بین آنچه که تصور می کنید و آنچه که در دنیای سه‌بعدی تجربه می کنید تشخیص نمی دهد. با ترسیم یک رویداد مورد نظر شما در ذهن خود، شما شروع به نصب سخت افزار عصبی جدیدی در مغز خود می کنید. فقط باید طوری ترسیم کنید که انگار آن رویداد قبلا رخ داده. حالا مغز شما دیگر یک ضبط تکرار از گذشته نیست، بلکه نقشه راهی برای آینده شماست. اگر این را به طور مداوم تمرین کنید، این سخت افزار به یک برنامه نرم افزاری تبدیل می شود و شاید شما به طور ناخودآگاه شروع به رفتار مانند یک فرد خوشبخت کنید. دشوارترین بخش کار این است که بدنمان را برای احساس رویدادی که هنوز رخ نداده آموزش دهیم. این بدان معناست که شما نمی توانید منتظر موفقیت خود شوید تا احساس قدرت کنید. شما نمی توانید منتظر ثروت شوید تا احساس دارا بودن کنید و شما نمی توانید منتظر رابطه‌ای جدید باشید تا خود را لایق عشق بدانید، یا اینکه تا بهبودی کامل صبر کنید تا خود را کامل احساس کنید. این مدل علت و معلولیت مدلی قدیمی بود که در آن منتظر می‌ماندیم تا چیزی در خارج از ما تغییر کند تا بر احساسات داخلی ما تأثیر مثبت بگذارد، یا زمانی که در درون خود احساس بهتری داریم به چیزی که آن را ایجاد کرده توجه می‌کنیم و برای تغییر آن را دنبال می‌کنیم. اما این بدان معناست که بیشتر مردم تمام زندگی خود را در پی تغییر از طریق چیزی خارج از خود هستند. ولی در مدل کوانتومی واقعیت، در مورد علت و معلول، در همان لحظه که احساس ثروتمندی و ارزشمندی می کنید، ثروت ایجاد می شود و در همان لحظه که خود را قدرتمند حس می کنید، شروع به موفق شدن می کنید. در همان لحظه که خود را کامل حس می کنید، شروع به بهبود و شفا می کنید و زمانی که به خودتان و زندگی خود عشق می ورزید، مشابه آن را ایجاد می کنید. اکنون این شمایید که علت واقعی را ایجاد می کنید. این بسیار متفاوت است با زندگی کردن به عنوان یک قربانی که می گوید من به خاطر این فرد، این شیء یا این تجربه این گونه هستم. آنها مرا به این طور فکر و احساس کردن وادار کردند.
اگر شما این را برعکس کنید و به خالق جهان خود تبدیل شوید، کسی که میگوید تغییرات را تفکر و احساس من در زندگی من ایجاد می کند، آن وقت این بازی کاملا متفاوت می شود و شما شروع به باور این اصل قدرتمند می کنید که شما آفریننده واقعیت خود هستید. اگر شما خود را تبدیل به سمبولی از ویژگی‌های آینده دلخواه خود نکنید، با خاطرات قدیمی و در گذشته ها میمانید و زندگی شما قابل پیش بینی خواهد بود. وقتی که صبح بیدار میشوید و تصویر آینده را از خود رسم نمی کنید، اگر همان افراد را میبینید، به همان مکانها میروید، در همان زمانهای خاص دقیقاً همان کارها را انجام میدهید، دیگر طولی نمیکشد که شخصیت فعلی شما واقعیت شما را خواهد ساخت. محیط اطراف شما آنگونه است که در واقع تفکر و احساسات شماست، چون هر فرد، هر چیز و هر مکانی که تجربه می کنید شبکه‌ای عصبی را در مغز شما فعال می کند. هر تجربه‌ای که با یک شخص داشته باشید یک احساس را در شما بیدار می کند. برخی از مردم رئیس خود را برای تایید اعتیادشان به انتقاد مورد استفاده قرار می دهند. آنها از دوستان خود برای تایید اعتیادشان به قضاوت یا پیش‌داوری استفاده می کنند. آنها از دشمنان خود برای تایید اعتیادشان به رنج بهره می برند. آنها نیازمند جهان خارجی هستند تا چیزی را احساس کنند. برای تغییر باید از شرایط جهان بیرون خود بزرگتر شوید، بزرگتر از محیط خود و شرایط و محدودیت‌های آن. حال از آنجایی که زندگی در گذشته فریبنده و دعوتگر است، ابزار قدرتمند تو برای تغییر مدیتیشن است. برای شروع بنشینید، چشمهایتان را ببندید و از محیط اطراف خود جدا شوید. وقتی که چشمان شما بسته است و چیزی نمی بینید، مغز شما کمتر تحریک می شود و اگر یک موسیقی آرام را پخش کنید و یا چیزی در گوش خود بگذارید، اطلاعات حسی کمتری به مغز شما می رسند. وقتی که شما بدن خود را بنشانید و به آن مانند حیوان خانگی خود دستور بدهید که اکنون در جای خود قرار بگیر، من به موقع به غذا و میلها و پیامهای تو خواهم پرداخت، ولی تو در این لحظه باید از من اطاعت کنی و آرام بگیری. اگر شما این کار را درست انجام بدهید و اجازه ندهید که بدن شما را تحت تاثیر خود قرار دهد، در اینجا می توانید خود را به یک اندیشه خاص تعریف کنید. هر وقت بدن شما می خواهد به گذشته احساسی خود برگردد و شما این مسئله را متوجه می شوید، بدن را دوباره به لحظه حال بازگردانید و به بدن خود بگویید که او دیگر رئیس نیست، بلکه این شما هستید و اراده شما قوی تر از برنامه ذهنی می شود. اگر این کار را به طور مکرر انجام دهید، بدن شما در نهایت می گوید خب من خواهم نشست و هنگامی که در نهایت تسلیم می شود، یک آزادسازی انرژی رخ می دهد. ما از ذره به موج و از ماده به سوی انرژی می رویم و از زنجیر اسارت احساساتی که ما را در گذشته آشنا نگه می داشتند آزاد می شویم.